به نام خدا. سلام و درود به همه شما دوستان گرامی. امروز یه فیلمی دیدم از دیدار سردار سلیمانی و شخصی به نام ایدوک بامری که از شروران معروف جنوب شرق بوده. واقعا دیدار جالبی بوده، خیلی زیبا بود. دیگه گفتم که حیف اینو منتشر نکنم. حالا در ادامه فیلمش هست، با هم دیگه میبینیم. اما قبلش توضیح بدم که ماجرا چی بوده، اصلا چطور این دیدار شکل گرفته. ببینید، حاج قاسم در دهه 70 برای سر و سامون دادن وضعیت جنوب شرق فعالیت میکرد و امان‌نامه هایی که به اشرار میداد خلاصه بحث داغی شده بود اون زمان. و به ایدوک بامری هم که از اون آدمای شرور معروف بودم امان‌نامه میده، دعوتش میکنه برای دیدار و ملاقات، و ایدوک هم میاد و از اینجا به بعدش رو خودتون ببینید. خیلی مشکل آدم اعتماد رو کنم دشمن خودش البته این عدم اعتماد شما به دلیل عدم شناخت مسائل اسلامی، اگر نه یه مسائل اسلامی رو خوب بدونی این شهر نه آدم ترس خود اگر من تو بیانا بودن هر باری میترس تو بدبین بودی و واقعا نمیشناختی نظام رو، فکر میکردی مثلا با گروبان این چیزا ما مثلا چیز میشیم و بعد تو مشکل نداری برمیگردی، ولی خود خاطر جمعی درست میکردی. تصورت واقعا این بود که میدونم مثلا با کوهی از تشویش اومدی اینجا، شاید همه نزدیکانت میگفتن اگه بری دیگه بر نمیگردی، همه بهت میگفتن طبیعی هست چون وارد نمیشه با این حجم کارها نظام بتونه تو بخشش بکنه تو برگرده بید. ما حالا باید نمیشه، اما این نیست جبران قتل شهید معمار که خودت میدونی شده برگسته بوده. اون اینه که تو واقعا تبدیل بشه به یک آدمی مثل خالد بن ولید، برگردی 100%، یه طوری که همه دوستان ناباب خودت رو متعجب بکنی از عمل کرده خودت. اگه تو اون وادی که من گفتم اومدی با این دوشن، یکی این که یک توبه درونی در درونش باشه و به وجود بیاد، یعنی تنوز نشده، دوم این که بری در صدد 100% جبران گذشته سیاه خوده، این ها سفید بود. امیدوارم ما اشتباه کردیم، فقط به اشتباه بردیم. جبران این اشتباه مکنه، جبران این اشتباه رو باید کمرت رو ببندیم محکم، این اشتباه رو محکم جبران بکنه. قبول دارم. بله دوستان، این راه و رسم اسلام، این که شما در قدرت باشی، قدرت داشته باشی، در برابر دشمن محکم بایستی و غضب و قدرتتو نشون بدی، اما در این حال مهربان، دل رحم، خوش قول و متعهد باشی. راه و رسم اسلام ناب محمدی اینه. یعنی به طرف میگم بیا کاریت نداریم، واقعا کاریش ندارم و همیشه باید همینطور باشه. با فریب و دروغ کار پیش نمیره، اگه بره هم نتیجه درست حسابی نداره. حالا این فیلمی که دیدیم فقط یه مورده که ما ازش باخبریم و البته بسیاری از افراد در همین سالهای اخیر هم باخبر شدن، اما خب بسیاری از افراد درستکار و مؤمن و وطندوست هستند که بی سر و صدا دارن کارشون رو مخلصانه و درست انجام میدن. انشاءالله که در همه زمینه ها اسلامی باشیم و اسلامی بمانیم. شما هم این فیلمو منتشر کنید هر جایی که میتونید. یا علی مدد، خدا نگهدار.